گوشواره خاله گم شد اینا رفتن. یعنی چه ربطی داره تو؟ گوشواره خاله گم شد اینا رفت. آقا میگم چرا بچه حرف میزنی تو؟ چی شد اینا کجا رفتن؟ چه بلایی سرشون آوردی تو؟ الله سرسو بی‌بازاره شروع میکنه. عزیز من گوشواره خاله گم شد، ما کیف کفش و کت و اینا کلاه اینا رو برداشتیم جابجا کردیم ببینیم